در اعماق تاریخ، آنجا که غبار قرنها بر امپراتوری بزرگ نشسته، نام‌هایی می‌درخشند که هنوز هم لرزه بر تن می‌اندازند. اما هیچ کدام به اندازه آشوربانیپال، فاتح جهان و حافظ دانش نبود. تصور کنید بیش از 2700 سال پیش امپراتوری آشور قدرتمندترین نیروی روی زمین بود. ماشینی بی‌ره از جنگاوری که از مصر تا مرزهای ایران همه رو به زانو درآورده بود. نینوا پایتختش نبض جهان بود و از دل این قدرت بیکران مردی برخاست که نه تنها با شمشیرش حکمرانی میکرد، بلکه با قلمش تاریخ را برای همیشه تغییر داد. او آشوربانیپال بود، آخرین پادشاه بزرگ آشور، فرمانروایی که دنیا را زیر پایش دید و دانش را در قلب کاخش جای داد. سفری به عصر شکوه و سقوط، نبوغ و خشونت و رازهای پادشاهی که هم فاتح بود و هم دانشمند. آشوربانیپال، پادشاهی از دل قدرت. حدود 2700 سال پیش توی دنیای باستان یک امپراتوری بود به اسم آشور. اونقدر بزرگ و قدرتمند که از مصر تا یک بخشی از ایران خودمون رو گرفته بود. ارتشش عین ماشین جنگی بود. هر جا میرفتن فقط ترس و وحشت از خودشون جا میذاشتن. پایتختشون هم شهر نینوا بود که یک جورایی مرکز دنیا محسوب میشد. پر از کاخهای بزرگ و باشکوه. تو این دوران یک شاهزاده به دنیا میاد به اسم آشوربانیپال. پدرش شاه اسرهدون یک پادشاه بزرگ و فاتح بود که حتی مصر رو هم گرفته بود. اسرهدون یک تصمیم عجیب گرفت. گفت پسر بزرگم شاماشوم-اوکین بشه شاه بابل و آشوربانیپال همین پسر کوچکتر بشه شاه آشور و ولیعهد اصلی. این تصمیم بعداً کلی دردسر درست کرد، ولی آشوربانیپال از همون بچگی نشون داد که یه سر و گردن از بقیه بالاتره، هم توی جنگ و هم توی درس. آشوربانیپال یک نابغه بود. با مرگ اسرهدون، آشوربانیپال در سال 668 پیش از میلاد به تخت نشست. اولین کارش محکم کردن جاش. برادرش شاماشوم-اوکین که حسابی حسودیش میشد و خودش رو پادشاه واقعی میدونست، داشت توی بابل یه جورایی برای خودش ارزندام میکرد. آشوربانیپال باهوش فعلا باهاش راه اومد، اما حواسش رو جمع کرد. هنوز چند وقتی نگذشته بود که مصر شورش کرد. آشوربانیپال وقت رو تلف نکرد، یک ارتش هوراسا فرستاد سمت مصر، خودش هم کلی تدبیر نظامی به خرج داد. شورشی‌ها رو چنان در هم کوبید که دیگه جرئت نکردن سر بلند کنن. حتی تا شهر مقدس طبس هم رفت و غارتش کرد. این یعنی آشوربانیپال هم دست کمی از باباش نداده. سمت شرق ایلامی‌ها که همین ایران امروزمون بود، همیشه برای آشوری‌ها سر ناسازگاری داشتن. آشوربانیپال با سیاست بازی و نشون دادن قدرتش فعلا اونا رو آروم نگه داشت. عرب‌ها هم که توی بیابون‌ها میرولیدن و گاهی غارت می‌کردن، حساب کار دستشون اومد و اونا رو سر جای خودشون نشوند. آشوربانیپال با این کارها توی همون اول کار نشون داد هم جنگجوه و هم سیاستمدار. بزرگترین چالش آشوربانیپال شورش سراسری برادرش شاماشوم-اوکین پادشاه بابل. این برادر چشم دیدن قدرت آشوربانیپال رو نداشت. با چند کشور و قبیله دیگه دست به یکی کرد. ایلامی‌ها، عرب‌ها و یه سری از قبیله‌ها توی بابل و حتی مصری‌ها. یک ائتلاف بزرگ علیه آشوربانیپال درست کرد. این جنگ 4 سال طول کشید و کل منطقه رو آتیش زد. آشوربانیپال اول رفت سراغ برادرش توی بابل، شهر رو محاصره کرد. یک محاصره خیلی طولانی و وحشتناک. مردم بابل از گرسنگی و بیماری تلف می شدن. آخرش هم شاماشوم-اوکین که دید کارش تمومه، توی قصر خودش رو آتیش زد تا دست آشوربانیپال نیفته. بعد از فتح بابل هم آشوربانیپال حسابی از شورشی‌ها انتقام گرفتن. این یه ضربه خیلی بزرگ به بابل بود. بعد از بابل نوبت ایلامیا بود که توی ویدیوی کانال به طور کامل به این موضوع پرداختیم. میتونید برید تماشا کنید.
اینا که حسابی توی شورش برادرش دست داشتن باید مجازات می‌شدن. آشوربانیپال چند بار لشکر کشید به سمت ایلام. ایلام هم اون موقع اوضاع درست حسابی نداشت. آشوربانیپال از فرصت استفاده کرد و رفت سراغ پایتختشون توی شهر شوش. شوش رو گرفت و به طور کامل ویرانش کرد. معبدها، کاخها و حتی مقبره‌های پادشاه‌های ایلامی رو تخریب کرد. مجسمه‌های خدایاشون رو آتش زد. حتی میگن خاک شوش رو نمک باشد که دیگه هیچی توش سبز نشه. یعنی یه جورایی ایلام رو از صفحه روزگار محو کرد. این کار نشون میداد که آشوربانیپال چقدر بی‌رحم و در عین حال قدرتمنده. دیگه ایلامی‌ها به عنوان یک قدرت مستقل هرگز وجود نداشتن. بعد از اینکه آشوربانیپال برادرش رو نابود کرد و ایلام رو از بین برد، دیگه هیچ رقیب جدی نداشت. حالا وقت اون رسیده که حسابی خودی نشون بده و مرزهای امپراتوری رو سفت و سخت کنه. عرب‌ها هم که تو اون شورش کمک کرده بودن باید ادب می‌شدن. آشوربانیپال لشکرش رو فرستاد تو دل بیابون‌ها. جنگ تو بیابون با عرب‌ها خیلی سخت بود، ولی آشوربانیپال با سربازای ورزیده اونها رو هم شکست داد و کلی شتر و غنایم گرفت و بعضی عرب‌ها رو هم تبعید کرد. آشوربانیپال حتی با کشورهایی مثل لیدی که توی ترکیه امروزی باید باشه ارتباط داشت. لیدی که پر از طلا بود گاهی اوقات هدایایی رو برای آشوربانیپال میفرستاد تا باهاش دوست باشه. این نشون میده که نفوذ آشور تا کجاها رسیده. خلاصه توی زمان آشور امپراتوری آشور به بزرگترین حد خودش رسید. از مصر تا مرزهای ایران و از خلیج فارس تا بالا همه زیر سیطره آشور بودند. هیچ امپراتوری دیگه‌ای تو اون زمان وجود نداشت که به این گستردگی باشه. آشوربانیپال هم با ارتش قوی و سیستم جاسوسی و اداری پیشرفته‌اش همه چیز رو کنترل می‌کرد. آشوربانیپال فقط یک جنگجو و فاتح نبود. اون یه راز بزرگی داشت که اونو از همه پادشاه‌های دیگه مجزا می‌کرد. اون یک عالمه درس خونده بود و عاشق علم و کتاب بود. آشوربانیپال خودش توی نوشته‌هاش گفته که میتونسته بخونه و بنویسه. حتی زبانهای قدیمی رو هم بلد بود. عاشق داستانهای قدیمی، علوم و مذهب بود. نه فقط کتاب میخوند، بلکه تو نوشتن و ویرایش هم کمک میکرد. مهمترین یادگاری آشوربانیپال کتابخونه نینوا بود. یک کتابخونه بزرگ که توی کاخ خودش نینوا درست کرده بود. آدم‌هاشو میفرستاد به همه جای امپراتوری، از شهرهای قدیمی گرفته تا شهرهای جدید. هر چی متن پیدا می‌کردن، هر چی کتاب، هر چی شعر و هر علمی که بود، همه روی لوح‌های گلی می‌نوشتن و می‌آوردن داخل این کتابخونه. این کتابخونه پر بود از کتاب‌های داستانی باحال مثل داستان گیلگمش یا داستان آفرینش، کتاب‌های علمی، ستاره‌شناسی، ریاضی، پزشکی، حتی گیاه‌شناسی و حیوان‌شناسی، کتاب‌هایی با متون مذهبی مثل دعا و نیایش و پیشگویی، کتاب‌هایی در مورد تاریخ، همه چیز درباره تاریخ آشوری‌ها و پادشاهانشون. بیشتر از 30,000 لوح گلی از این کتابخونه پیدا شده که یک گنج واقعی واسه ماست. اگر آشوربانیپال نبود شاید خیلی از این اطلاعات رو هیچ وقت نداشتیم. این کتابخونه نشون میده که اون چقدر به علم و فرهنگ اهمیت میداد. با وجود تمام پیروزی‌ها و اون کتابخونه ارزشمند، سالهای آخر حکومت آشوربانیپال یه جورایی تاریک بود و نشونه‌های ضعیف شدن تدریجی امپراتوری دیده میشد. جنگ‌های پشت سر هم کلی پول و آدم از امپراتوری گرفته بود. منابع مالی و انسانی و کشور تحلیل رفته بود. فساد توی دربار زیاد شده بود. مالیات سنگین بود و مردم حسابی ناراضی بودند. هر جا هم که شورش میشد، آشوربانیپال با بیرحمی سرکوبش میکرد. اما این کینه‌ای که تو دل مردم کاشته بود کم کم داشت بزرگ میشد. ملت‌های تحت ستم تنها منتظر یک فرصت بودند تا از زیر یوغ آشور در بیان. درباره لحظات دقیق مرگ آشوربانیپال متاسفانه اطلاعات خیلی کمی در دست داریم. کتیبه‌های آشوری که معمولا با جزئیات کامل پیروزی‌ها و دستاوردهای پادشاهان رو ثبت می‌کردند، در مورد مرگ آشوربانیپال سکوت کردند. این خودش یک نکته مبهم و مرموزه. تاریخ مرگ اون بین سالهای 631 تا 627 پیش از میلاد
تخمین زده میشه. مورخان بر این باورن که آشوربانیپال به مرگ طبیعی درگذشته. یعنی برخلاف خیلی از پادشاه‌های آشوری قبل از خودش که توی نبرد کشته میشدن یا قربانی کودتا میشدن، آشوربانیپال تونست یک دوره طولانی و باثبات رو حکومت کنه و به نظر میاد در بستر بیماری یا کهولت سن جان داد. دو تا کشور جدید و قوی از فرصت استفاده کردن. بابلی‌ها و مادها که توی ایران خودمون بودن و قدرتشون رو گسترش داده بودن. اینا با هم متحد شدن تا آشور رو از بین ببرن. سال 614 پیش از میلاد مادها پایتخت قدیمی آشور رو گرفتن و ویرانش کردن. بعدش سال 612 پیش از میلاد بابلی‌ها و مادها با هم ریختن سر پایتخت باشکوه آشور یعنی نینوا. یک جنگ خونین در گرفت، اما نینوا بالاخره سقوط کرد و به طور کامل ویران شد. این پایان امپراتوری ترسناک آشور بود که قرنها بر دنیا حکومت کرد. خیلی ممنونم که تا اینجا همراه بودید. اگر از این سفر در گذشته لذت بردید و دوست دارید بیشتر درباره تاریخ بدونید، کانال رو سابسکرایب کنید. با زدن دکمه زنگوله مطمئن بشید که هیچ داستان تاریخی رو از دست نمیدید. تا ویدیوی بعدی، تاریخ رو زنده نگه دارید. متشکرم.